خطری که مذهب را تهدید می‌کند بینندگان محترم بزرگتر و بالاتر از شبکه ولایت خود نظام، خود آقای خامنه‌ای، این مصیبت عظما هست. این انقلاب خودش بزرگترین مصیبت بر این مذهب و بر اهل این مذهب. آقای خمینی یک بار با اظهار براءت از دشمنان اهل بیت علیهم السلام از فاطمه از زهرا سلام الله علیها نکرد. یک بار نکرد. در مکه آمده براءت از مشرکین را انداخته. آقای خمینی یا آقای منتظری، شما کجا دین شما؟ دینتان کو؟ آخر شما خودتان مسلمان شیعه میدانید. یک چیز را که اهل بیت علیهم السلام نگفته شما باید در مکه اونجا براءت از امریکا را میندازید. آخر براءت اگر هست براءت از دشمنان امیرالمؤمنین علیه السلام، قاتلین اهل بیت علیهم السلام، قاتلین اهل بیت علیهم السلام، این حکم شرعیه. از پیش خود چه چیزی درست کردید در مناسک حج؟ براءت از مشرکین.